من فقط یک داستان. روزی در کوچه های مکه رد می شد، دید که پیرزنی کیسه گندمی یا جوی داشت، درمانده بود، خم شد، کیسه گندم رو دوشش گذاشت. گفت مادر کمک نمیخوایی؟ گفت پسرم که کمک به پیرا میکنه؟ گفت من. خم شد، کیسه رو کولش گذاشت. همپای پیرزن سال خورده رفت تا در خونهش. گفت پسرم همینجا بذار. گفت نه، میارم داخل. گفت پس برو تو انبار بگذار. وقتی که میخواست خداحافظی کرد، میخواست بره، مادر صداش زد. گفت پسرم میتونی بر بگردید؟ اجماعاً یک صلوات محمدی قرار خواهد بفرمایید. گفت پسرم یه لحظه برگرد. گفت بیا نزدیک پسرم. نرمی گوششو گرفت، آورد گوشش کنار لبش. گفت پسرم تو خیلی جوان مهربونی هستید، خیلی دلپاک و دل ظریف و دل نازک و شفیقی هستید. تو کمک به پیرزنی کردید. من پاداش مادی ندارم به تو بدم، اما یه نصیحت پاداش این خدمت تو مثل دور تو گوشت باشه. گفت بفرما مادر. گفت چند سالی میشه که در شهر مکه مردی جادوگر و ساحر پیدا شده، اسمش محمده. جوانای دلپاکی مثل شما رو گمراه میکنه، برده ها رو بر علیه آقایانشون میشورانه. بیشتر سر راه جوانای دلپاک و صاف و ساده و مهربانی مثل شما و بردگان سبز میشه. من پولی ندارم که به تو پاداش میدم، ولی تو خیلی جوان مهربان و دلپاکید و دلرحیمید. من مطمئنم که این محمد جادوگر یه روزی سر راه تو سبز میشه. فقط این به خاطر پاداش اون خوبی مثل دری در گوشت باشه که اگر سر راه تو سبز شد، این جادوگره، خیلی حرافه، تو رو فریب نده مادرم. این نصیحت از من به تو، پاداش اون کارت. رسول الله صلی الله علیه و سلم مثل یک سرباز متواضع در مقابل ارشدش استوری ایستاده. بعد گفت مادرم صحبتات تمام شد؟ گفت بله پسرم، برو در پناه لات و هبل و عزی. دید که نمیره، پیرزن دید که این جوان نمیره. گفت چرا نمیری پسرم؟ گفت مادر این گوش تو بده، من یه چیزی بهت بگم. من همون جوان محمدم، من همون جوان محمدم که تو در بارش داری صحبت میکنید. گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. این اخلاق آسمانیه، این اخلاق آسمانیه. جامعه ما امروز تشنه این مسائله، تشنه اخلاقیاته. همه چی به اوج رسیده. ما همه نیاز داریم. اونی که در رأسه، اونی که پایینه، بزرگ خدمتگزار مردمه، نه اونی که در بالای مجلس تکیه میزنه.